One question we've got then is God made of fire? خب اولین سوالی که برای ما مطرح شده اینه که آیا خداوند از آتش ساخته شده؟ So we started off with that verse about God dwelling in unapproachable light. خب اولین آیه‌ای که شروع کردیم با هم دیگه جلسه امروزو اینه که خداوند این گونه است که کسی نمیتونه بهش نزدیک بشه. Okay, and I think perhaps from that then people start to think about, oh, well, maybe that means that God is like, you know, is like a ball of fire. It doesn't say that in the Bible. It just describes God. This word describes God as being spirit, as having a spiritual nature. خب موقعی که این آیه معمولاً به این آیه میرسیم که خداوند رو نمیشه بهش نزدیک شد، اکثراً در ذهن افراد این قضیه متبلور میشه که خداوند احتمالاً یه چیزی از جنس آتیشه یا یه چیز خیلی خطرناکیه که نمیشه اصلا سمتش رفت، در صورتی که بارها در کتاب مقدس ذکر شده که اون ذات خداوند یک حالت روحانی داره. Now, there is a verse which I think this idea might have come from, and it's Hebrews chapter 12, verse 29. خب یه آیه‌ای هست که احتمالاً این ایده ممکنه از اونجا اومده باشه. میریم به کتاب عبرانیان باب 12 آیه 29. Okay, and it says, for our God is a consuming fire. در این آیه با هم دیگه میخونیم که زیرا خدای ما آتش سوزاننده است. So if we just take that verse on its own, it seems easy. God is fire. خب اگه این اشتباه که اکثرا ما مرتکب میشیم رو دوباره تکرار بکنیم و این آیه رو به صورت جداگونه بدون توجه به قالب کلی کلام بخونیم و معنی کنیم، خب متوجه میشیم که خدا آتش سوزاننده است. But it's important that we look at the context in which this comes. اما خیلی مهمه که به کل متن توجه کنیم برای معنی کردن این آیه. Okay, chapter 12 is all about taking lessons from Israel's history about not rebelling against God. کل کلام باب 12 کتاب عبرانیان در مورد اینه که ما از تاریخ قوم اسرائیل درس بگیریم و بر ضد خداوند طغیان نکنیم. And he uses the lesson of Israel in the desert. و داره از درس‌های اون داستان اسرائیل موقعی که در بیابان سرگردان بودن استفاده میکنه تا این درس رو به مخاطب بده. Verse 13 talks about the mountain of God burning with fire. در آیه 13 داره در مورد کوه خداوند که در آتش میسوزه صحبت میکنه. And it talks about how Israel were afraid of this sight. و داره میگه که چطور قوم اسرائیل به خاطر این واقعه هولناک و هراسان شدن. Now, just like the burning bush of fire that Moses saw, this was just a way of God revealing himself. It wasn't that God was literally present. در این مورد هم دقیقاً مثل همون نحوهی که خداوند خودش رو به موسی نشون داد، دقیقاً خدا داشته حضور خودش رو اعلام می‌کرده، نه اینکه خداوند اونجا بوده و خداوند از جنس آتیشه. God sometimes represents himself in a cloud, sometimes in darkness, sometimes in fire. خداوند همونجوری که در داستان‌های مختلف کتاب مقدس با هم دیگه مرور کردیم و آیاتش موجوده، گاهی اوقات خودش رو در ابر، گاهی اوقات در تاریکی و گاهی اوقات در آتش خودش رو آشکار کرده. And what Hebrews is doing is using that picture and using that as a metaphor to say, just as those people in Israel were afraid of this
this fiery vision of God that they saw, or this fiery representation. So we need to think about God's power to destroy if we disobey. خب باید به این توجه داشته باشیم که کتاب عبرانیان داره به ما این درس اخلاق رو به این نحو میده که یادآوری میکنه به ما همونطوری که قوم اسرائیل در بیابان با دیدن اون شعله بر سر کوه هراسان شدن، ما هم باید همیشه به یاد قدرت خدا باشیم و فراموش نکنیم که اگر خداوند بخواد چقدر راحت میتونه ما رو نابود کنه. So let me do my normal thing of talking too long. I'll summarize in 3 points. God is not fire by nature. خب بیاین دوباره این قضیه رو، یعنی همین توضیحاتی که برای این سوال دادیم رو دوباره با هم دیگه مرور کنیم و خلاصه کنیم. مورد اول اینه که خداوند به ذات آتش نیست. But God sometimes shows himself or reveals himself in a fiery manifestation, in a fiery representation. اما خداوند گاهی اوقات خودش رو به واسطه یه شکل آتشگونه آشکار میکنه. And so fire is sometimes used as a metaphor for God's presence and especially God's judgment. و همونجوری که ادبیات کتاب مقدس اینجوری بارها استفاده کرده، خداوند از آتش برای آشکار کردن خودش، برای آوردن عقوبت یا موارد دیگه استفاده کرده.